درود به همراهان عزیز فراز اسکیلز. به اپیزود 15 از پلیلیست سفر خودسازی خوش اومدید. این اپیزود با افتخار توسط تیم تولید محتوای فراز اسکیلز تهیه و تولید شده. امروز قرار درباره یکی از چالش‌های جدی و البته پنهون زندگی مدرن صحبت کنیم. موضوع وابستگی دیجیتال و اینکه چطور میتونیم زمان و تمرکز ارزشمندمون رو از دل این دنیای پرسرعت پس بگیریم. تا حالا پیش اومده که گوشی رو برداشتی اما یهو به خودت اومدی و دیدی 1 ساعت گذشته، یا حس کنیم مدام بین نوتیفیکیشن ها، پیام ها و شبکه های اجتماعی گم شدیم و انگار ذهنمون تیکه تیکه شده. امروز میخوایم درباره موضوع مهمی صحبت کنیم، اینکه چطور قبل از اینکه تکنولوژی ما رو کنترل کنه ما کنترلش رو دوباره به دست بگیریم. آگاهی اولین قدم رهاییه. باید بدونیم که بسیاری از ابزارهای دیجیتال، از اپلیکیشن ها تا شبکه‌های اجتماعی طوری طراحی شدن که توجه ما رو به دام بندازن. این یک اتفاق ساده و بی هدف نیست، یک طراحی دقیق و حرفه‌ایه. وقتی این مکانیزم رو بشناسی تازه میتونیم برای پس گرفتن زمان و تمرکز خودمون اقدام کنیم. شاید برات آشنا باشه. اولین کاری که بعد از بیدار شدن انجام میدیم چک کردن گوشی، حتی قبل از ترک تخت خوابه. نبود گوشی کنار اون احساس اضطراب و بیقراری ایجاد میکنه. موقع استفاده از گوشی گذر زمان رو حس نمی‌کنیم و ساعت‌ها غرق میشیم. حتی در کنار خانواده و دوستانمون نگاهمون از صفحه جدا نمیشه. اگر اینها برات آشناست بدون که تنها نیستی و مهمتر از اون این فقط ضعف اراده نیست. هریس طراح سابق گوگل میگه گوشی‌های هوشمند طوری ساخته شدن که اعتیادآور باشن. شرکت‌ها برای جذب با ارزش‌ترین دارایی ما یعنی توجه با هم رقابت میکنن، اما چرا انقدر رها کردنش سخته؟ پاسخ این سوال در سیستم مغزی ماست. همه چیز به دوپامین برمیگرده. برخلاف تصور عمومی دوپامین هورمون شادی نیست، بلکه هورمون انتظار پاداشه. زمانی که اجداد ما بوی شکار یا صدای آب رو حس میکردن، دوپامین باعث میشد برای کشف و به دست آوردن پاداش حرکت کنند. یعنی قبل از رسیدن به پاداش انگیزه فعال میشد. حالا همین سازوکار در شبکه‌های اجتماعی بازسازی شده. هر لایک، پیام یا نوتیفیکیشن یک پاداش غیر منتظره است، دقیقاً مثل دستگاه‌های شرط بندی. ما هیچ وقت دقیق نمیدونیم چه زمانی پاداش دریافت میکنیم و این غیر قابل پیش بینی بودن دوپامین رو به شدت فعال میکنه. مغز یاد میگیره که این رفتار رو تکرار کنه. به مرور مغز به پاداش‌های سریع و کوتاه عادت میکنه و وقتی از گوشی فاصله میگیریم نبود این محرک‌ها باعث اضطراب و بیقراری میشه. یعنی سیستم پاداش مغز ما توسط تکنولوژی روبوده شده. این وابستگی فقط زمان ما رو نمیگیره، بلکه هزینه‌های پنهان زیادی داره. از افزایش اضطراب و افسردگی گرفته تا پدیده فومو یا ترس از اینکه دیگران در حال تجربه چیزهای بهتر هستند. این باعث میشه مدام گوشی رو چک کنیم. در کنار این مقایسه دائمی زندگی خودمون با نسخه فیلتر شده و شیک دیگران به عزت نفس ما آسیب میزنه و عجیبتر این که ابزارهایی که قرار بود ما رو به هم نزدیک کنن باعث احساس تنهایی بیشترمون میشه. تحقیقات دانشگاه پنسیلوانیا نشون داده که استفاده زیاد از شبکه‌های اجتماعی احساس انزوا رو افزایش میده. از طرفی کیفیت خواب کاهش پیدا میکنه، چون اون نور آبی گوشی تولید ملاتونین رو مختل میکنه. تمرکز کاهش پیدا میکنه، چون هر نوتیفیکیشن ذهن ما رو از کار جدا میکنه.
3 دقیقه زمان میبره تا دوباره تمرکزت به حالت قبلی برگرده و این یعنی خستگی ذهن و افت بازدهی و این چرخه تکرار میشه روزها، هفته ها و ماه ها. خبر خوب اینه که میتونیم این چرخه رو متوقف کنیم. راهش مینیمالیسم دیجیتاله، یعنی فقط از تکنولوژی هایی استفاده کنیم که واقعا به زندگیمون ارزش میدن، مثل وقتی که برای بدنمون غذاهای سالم انتخاب میکنیم، برای ذهنمون هم بهتر چیزهای مفید دیجیتال رو نگه داریم و هلهوله های بیفایده رو کنار بذاریم. لازم نیست همه چیز رو یک دفعه حذف کنیم، میتونیم با چند قدم کوچیک شروع کنیم. قدم اول، هر روز 1 ساعت بدون هیچ وسیله دیجیتال باش. پیاده روی، نوشتن، طراحی یا حتی نشستن در سکوت. این زمان کمک میکنه صدای درونت رو دوباره بشنوی. قدم دوم، اوقات فراغتت رو آگاهانه انتخاب کن. به جای اسکرول های بی پایان کاری انجام بده که انرژی بهت برگرده. یادگیری مهارت، آشپزی، بازی گروهی، ورزش، قدرت خلق کردن جای قدرت مصرف کردن رو بگیره. قدم سوم، روابط واقعی رو جایگزین کن. نوتیفیکیشن های غیر ضروری رو خاموش کن. زمانهایی مشخص برای پیام ها تعیین کن. برای حرف های جدی تماس تلفنی بهتر از پیامک و بهتر از ایموجیه. عمق ارتباط انسان ها در صدای هم پنهانه. هدف این نیست که تکنولوژی رو حذف کنیم. هدف اینه که از مصرف کننده منفعل به کاربر آگاه تبدیل بشیم و کنترل به دست ما برگرده. حالا یه سوال، اولین قدم کوچیک تو چیه؟ شاید خاموش کردن نوتیفیکیشن های یک برنامه یا شاید کنار گذاشتن گوشی سر میز شام باشه. تجربه هاتو با ما به اشتراک بذار. ممنون که تا انتهای این سفر همراه من بودی. همراهی تو با چند دقیقه گوش دادن باشه، چه با یه قدم کوچیک در تغییر عادت‌ها، برای من ارزشمنده. امیدوارم همین قدم‌های کوچیک تو رو آروم آروم به جایی برسونه که کنترل زمان و تمرکزت دوباره دست خودت باشه. هر بار که تصمیم میگیری حتی لحظه ای از این هیاهوی دیجیتال فاصله بگیری، در واقع داری به خودت احترام میذاری، به ذهنی که نیاز به تنفس داره و به قلبی که حق آرامش داره. پس تا رسیدن به اپیزود بعدی از این گنج‌های بی قیمتت مراقبت کن، از زمانت، از تمرکزت و از سکوت‌های کوچیکی که میتونه زندگیت رو زیباتر کنه. بدرود.